یه عشق عجیبی بوده از قدیم بین قبیله من و یه تفنگ. محمد بهمن بیگی متنی داره میگه کار مردهای ایل با یه تفنگ 5 تیر خوش دست دوربرد به عاشقی کشیده شده بوده. یه تفنگ که ساخت یک شهری بوده تو فرنگ به اسم برنو. هم قبیله‌ایای من به اسم اون شهر اسم تفنگ رو میذارن برنو. ببین براش شعر میسرودن، آهنگ میخوندن، عشق میکردن، انقدری که یار بلند بالا و دخترهای زیبا رو برنو میگفتن. هر مردی تو آرزوی 2 برنو بوده، برنوی به دوش و برنوی در آغوش. تو برنو داری تو قلبت، اگه داری زندگی رو بردی سه هیچ.